سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در لحظه لحظه زندگیتون حضور خداوند رو احساس بکنید و این رو بدونید وقتی به چیزی که میخواید میرسید اون هدایت خداونده و زمانی هم به چیزی که میخواید اما نمیرسید اون حمایت خداونده. امیدوارم هدایت و حمایت خداوند رو همیشه در زندگیتون داشته باشید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، خرید و فروش، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. صبا به لطف بگو آن غزال رعنا را، که سر به کوه و بیابان تو داده ای ما را. شکر فروش که عمرش دراز باد، چرا تفقدی نکند طوطی شکرخارا. غرور حسنت اجازت مگر نداد ای گل، که پرسشی نکنی عندلیب شیدا را. به خلق و لطف توان کرد صید اهل نظر، به بند و دام نگیرند مرغ دانا را. ندانم از چه سبب رنگ آشنایی نیست، سهی قدان سیه چشم ماه سیما را. چو با حبیب نشینی و باد پیمایی، به یاد دار محبان باد پیما را. جز این قدر نتوان گفت در جمال تو عیب، که وضع مهر و وفا نیست روی زیبا را. در آسمان نه عجب گر به گفته حافظ، سرود زهره به رقص آورد مسیحا را. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ از صبا خواهش میکنه که پیغامش رو به گوش یار برسونه و در ادامه به مخاطب میگه که اخلاق خوب داشته باشه و بعد از اون از بی‌وفایی زیبارویان صحبت میکنه و در انتها خوش سخن بودن خودش رو یادآور میشه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه دلبسته و شیدای کسی شدید که میتونید دل اون رو با مهربونی و لطفتون به دست بیارید، اما با تندخویی و مکر و حیله نمیتونید کاری از پیش ببرید. همونطور که گفته شد حسن خلق، اخلاق نیکو و صداقت و ایمان همیشه چراغ راه شما هست و بهتره توی این راه هم از خدا کمک بخواید. به زیبایی، ثروت و جلال خودتون تکیه نکنید و سعی کنید دل دیگران رو به دست بیارید. حافظ میگه کسی یا کاری فکر شما رو به خودش مشغول کرده و شما از بی‌اعتنایی اون شخص، از اینکه کاری که در ذهنتون هست به نتیجه نمیرسه، به شدت غمگین و ناراحت هستید. اگر میخواید به مقصدتون برسید باید غرور و خودبینی رو کنار بذارید و همونطور که گفته شد به یاد داشته باشید که با اخلاق نیکو و مهربونی میتونید در دل مردم جا باز کنید و به موفقیت برسید. غرور و تکبر مثل آفتی هست که به زندگی شما میفته و باید خودتون رو از این آلودگی پاکسازی کنید و در این راه باید از همنشینی با افراد مغرور و متکبر هم دوری بکنید. در مورد نیتتون، در مورد کاری که قرار هست انجام بدید و هدفتون هست، حافظ بهتون توصیه میکنه که با تمام حواستون این کار رو انجام بدید، چون فکر شما رو خیلی درگیر کرده به طوری که آرام و قرار ندارید و در همه حال به فکر انجام این نیت هستید. حالا نیتتون کاری میتونه باشه، میتونه احساسی باشه، هر نیتی که دارید. و
بهتره توی این کار حوصله به خرج بدید و عجول نباشید، چون صبر میتونه عامل اصلی پیشرفت شما باشه. وسواس رو از بین میبره و با صبوری هست که مشکلات راحت تر حل میشن. دوستان اگر نیت خرید و فروش داشتید، خرید براتون توصیه میشه، اما فروش در حال حاضر بهتون توصیه نمیشه و بهتر دست نگه دارید. اگر نیت سفر هم داشتید، باید بگم در حال حاضر به صلاحتون نیست. و دوستانی که نیت تحصیلی، نیت مهاجرت و نیتی که مربوط به علم و دانش هست هم داشتن، باید بگم حافظ بهتون توصیه میکنه در این راه شک رو از دلتون بیرون بیارید و قدم بردارید. با اولین قدمی که شما برای این راه برمیدارید، راه برای شما باز میشه و همه چیز مرحله به مرحله به خوبی براتون پیش میره. در بیت 7 که حافظ گفته جز این قدر نتوان گفت در جمال تو عیب، که وضع مهر و وفا نیست روی زیبا را. اینجا حافظ میگه تنها خورده‌ای که بر حسن و نیکویی و خوبی تو میشه گرفت اینه که راه و روش مهربانی رو بلد نیستی و نمیدونی، چون اکثر زیبارویان با این راه و روش آشنا نیستن و مغرور هستن. به خاطر همین هست که بهتون توصیه میکنه که غرور و تکبر رو کنار بذارید و با مهربانی در دل مردم جا برای خودتون باز بکنید. حافظ میگه رازی در دلتون دارید، حرفی در دلتون هست و اتفاقی افتاده که از برملا شدن اون نگران هستید. در راه رسیدن به مقصدتون امیدوار باشید و برای انجام این کار فرصت‌ها رو غنیمت بدونید. به شکرانه نعمت‌هایی که خدا در اختیارتون قرار داده دست نیازمندان رو بگیرید و اگر به دنبال آرامش و آسایش هستید، با دوستانتون به خوبی رفتار بکنید، از تجربیات دیگران درس بگیرید و خودتون رو از نگرانی و اضطراب دور بکنید. به زودی خبرهای خوبی براتون پیش میاد. بهتر ترس و دلهره رو کنار بذارید، چون راهی براتون پیدا میشه که باعث پیشرفت و خوشحالی شما میشه. دوستان اگر نیت ازدواج و طلاق هم داشتید، باید بگم ازدواج براتون عملی میشه، اما برای طلاق یک راه سخت پیش روی شما هست و حافظ داره شما رو آگاه میکنه از وجود کسی که موهای بلند و ابروان کشیده داره، کوتاه قد هست. بهتون توصیه میکنه که از این شخص دوری بکنید، چون فکرهای خوبی برای شما در سر نداره. شاید بخواد شما رو راهنمایی کنه، شاید از در دوستی وارد بشه و قصد فریب شما رو داشته باشه، اما بهتر از این شخص دوری بکنید. در آخر هم حافظ میگه چرخ روزگار به کسی وفا نمیکنه و در زندگی همه ما همیشه پستی و بلندی، بالا و پایین وجود داشته و هر لحظه ممکنه بر اثر یک اتفاق، یک حادثه، یک سانحه آدم از عرش به فرش برسه. پس بهتره با دوستاتون، با کسانی که همراه شما هستن متواضع باشید، باهاشون با مهربانی و عطوفت رفتار بکنید و این رو همیشه در پس ذهنتون نگه دارید که خیلی اوقات بزرگترین موانع رو میتونید با دوستانتون جابجا کنید و از جلوی پاتون بردارید. پس سعی بکنید اخلاق نیکو رو سلوحه کارهاتون قرار بدید. و نکته دیگه که حافظ اینجا داره متذکر میشه اینه که افراد قوی و برنده اگر مرتکب اشتباهی بشن، اشتباهشون رو میپذیرن و بدون هیچ ترس و واهمه‌ای قبول میکنن که اشتباه کردن. اما افراد ضعیف و بازنده مرتکب اشتباه میشن اما اشتباهشون رو قبول نمیکنن، میگن من مقصر نبودم
و دائما میخوان گناه و اشتباه خودشون رو گردن کس دیگر بندازن و دیگران رو مقصر جلوه بدن. تا زمانی که شما به اشتباهاتتون پی نبرید و اونها رو نپذیرید، نمیتونید در صدد اصلاح اشتباهاتتون باشید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. مثل همیشه لازم میدونم سپاسگزاری و قدردانی خودم رو به شما عزیزان که وفادارانه از من و این کانال حمایت میکنید ابراز کنم. ازتون ممنونم که با لایک ها و کامنت های پرمهر و محبتتون برای ادامه این راه و برای ادامه این مسیر به من انگیزه و انرژی مثبت میدید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.